سلام به تویی که الان داری این صدا رو میشنوی. میدونم روزهای سختی رو گذروندی یا شاید همین الان وسطش باشی. میدونم گاهی اونقدر خسته‌ای که حتی نمیدونی باید چی بگی. از کجا شروع کنی یا اصلاً دعا کردن چه شکلیه. اما همین که اومدی اینجا یعنی دلت دنبال یه آرامش عمیقه. دنبال یه آغوش امن. دنبال یه گفتگوی صمیمی با خدا. میخوام توی این پادکست با هم بریم به یه فضای آروم. یه جایی که انگار فقط تویی و خدا. میخوام کم کم دلت باز بشه. حرفات جاری بشه و اون آرامش قشنگی از جنس نور بیاد روی قلبت بشینه. اگر آماده‌ای بیا بریم به گفتگوی عاشقانه. گفتگویی که قرار نیست رسمی باشه. قرار نیست سنگین باشه. فقط صمیمی و ساده. مثل حرف زدن با کسی که همیشه کنارت بوده.
خدایا، من همین جوری که هستم اومدم پیشت. با همین دل خسته، با همین ذهن درهم و برهم و به هم ریخته، با همین روزهایی که شاید خیلی سخت گذشتن. میخوام همین اول کاری بگم که من کامل نیستم. من قوی نیستم. خیلی وقتا اشتباه میکنم. ولی باز هم دلم میخواد بیام سمت خودت. میدونم که تو از حال دلم خبر داری. حتی قبل از اینکه حرفی بزنم. پس میخوام این چند دقیقه همه چی رو بذارم زمین و فقط به تو تکیه کنم. گاهی شده از شدت خستگی نمیدونم چی بگم. نمیدونم از کجا شروع کنم. ولی حس میکنم تو همین نزدیکیایی، کنار من. میخوام احساس کنم که تو داری دست من رو میگیری. میخوام حس کنم هنوز امید هست. هنوز راه هست. هنوز نوری هست که آخر این مسیر میتابه. من با همه بی‌حوصلگی هام، با همه ترس هام، با همه تردید هام الان روبروت ایستادم و میخوام فقط بگم خدایا کمکم کن. چون تو تنها کسی هستی که میدونه پشت این لبخندهای روزمره چه طوفان‌هایی قایم شده. پس همین الان، همین لحظه بیا و یه ذره از اون آرامش قشنگت رو بریز توی دلم تا بتونم دوباره نفس بکشم. خدایا، میخوام اعتراف کنم که خیلی وقتا از تنهایی میترسم. از اینکه فکر کنم کسی حرفم رو نمیفهمه یا کسی نمیتونه درد دلم رو حس کنه. گاهی بین کلی آدم هستم ولی انگار باز هم تنها میمونم و این حس از همه چی بدتره. اینجاست که دلم میخواد بهت بگم تنهام نذار. همین جوری که دارم ادامه میدم، همین جوری که تلاش میکنم، دست هامو رها نکن. تو بهتر از هر کسی میدونی که آدم چطور ممکنه از درون بریزه بدون اینکه کسی بفهمه. میدونی که چطور دلم میلرزه وقتی فکر میکنم شاید هیچ چیزی درست نشه. اما خدایا، تو یه جوری با حضورت آرامش رو میاری که انگار قرار نیست تنها بمونم. که حتی توی تاریک ترین شبها هم یه نوری هست که از سمت تو میاد. میخوام اون نور رو ببینم. میخوام توی قلبم حسش کنم. میخوام بدونم تو همین جایی. حتی وقتی فکر میکنم هیچ کس نیست. پس لطفاً حتی اگه دنیا پشت کرد تو به هم پشت نکن. چون تو تنها تکیه‌گاهی هستی که واقعاً دوام داره. خدایا، من آدم محکم و شکست ناپذیری نیستم. منم میلغزم. منم میشکنم. منم کم میارم. ولی چیزی که همیشه دلم میخواد ازت بگیرم همین قدرت دوباره بلند شدنه. گاهی اونقدر زمین میخورم که حس میکنم دیگه توان بلند شدن ندارم. حس میکنم همه چی تموم شده. اما یه صدای آروم از سمت تو همیشه میگه نه، هنوز تموم نشده. دوباره شروع کن. میدونم شکست خوردن پایان راه نیست. ولی گاهی واقعا سخت میشه باورش کرد. برای همین میخوام ازت بخوام به هم شجاعت بده. شجاعت دوباره ساختن، دوباره ادامه دادن، دوباره امید داشتن. تو همون خدایی هستی که از دل خرابه ها باغ سبز میسازه.
از وسط تاریکی نور در میاره. پس ازت میخوام از دل این حال خرابم یه شروع قشنگ بسازی. یه شروعی که بگم خدا باهامه، پس میتونم. خدایا، نگرانی یه چیزی شده که انگار سایه به سایه دنبال من میاد. گاهی بدون دلیل، گاهی با دلیل، ولی همیشه یه گوشه ذهنم هست. میخوام امروز ازت بخوام این سایه رو ازم دور کنی. بذاری کمی سبکتر زندگی کنم. کمی راحت‌تر نفس بکشم. تو میدونی چقدر برای آینده میترسم. چقدر از اتفاقای نیومده دلشوره میگیرم. ولی تو همونی هستی که گذشتم رو نگه داشتی و اجازه ندادی گم بشم. پس چرا نباید آیندم هم بسپارمش به تو؟ میخوام یه جوری باور کنم که وقتی تو هستی هیچ چیزی خارج از کنترل نیست. هیچ اتفاقی بی دلیل نیست. یه آرامش ازت میخوام. آرامشی که باعث میشه شبها راحت تر چشمامو ببندم و روزها سبکتر جلو برم. پس لطفاً نگرانی هامو یکی یکی از دلم بردار. بذار فقط تو رو داشته باشم و همین برام کافی باشه. خیلی وقتا نمیدونم انتخابم درسته یا غلط. نمیدونم راهی که دارم میرم به جایی میرسه یا نه. گاهی اونقدر تردید دارم که از هر قدمی میترسم. انگار همیشه یه صدایی توی سرم میگه اگه اشتباه باشه چی؟ اما میخوام امروز این ترس رو بذارم کنار و ازت بخوام دستم رو بگیری و به مسیر درست راهنماییم کنی. تو بهتر از هر کسی میدونی من چی لازم دارم، چی برای رشد من لازمه، چی برای آرامش من ضروریه. میخوام هر جا لازم شد به هم علامت بدی، نشونه بدی تا بفهمم کدوم راه برای من انتخاب توه. گاهی یه اتفاق کوچیک از سمت تو، یه حس، یه جمله، یه نشونه میتونه تمام تردیدهای منو از بین ببره. پس امروز بهت تکیه میکنم و میگم خدایا انتخابهای منو از نور خودت پر کن. بذار راهی که میرم با تو باشه، حتی اگه سخت باشه، حتی اگه طولانی باشه، فقط با تو باشه. خدایا این روزها آدم‌ها زود دلگیر میشن، زود میرنجن، زود جا خالی میکنن. گاهی آدم میمونه با یه دل پر از خستگی و یه روح خالی از محبت. میخوام امروز ازت بخوام قلبم رو با عشق خودت پر کنی. عشقی که کم نمیشه، عوض نمیشه، ته نمیکشه. میخوام به جای رنجش و بغض و دلگرفتگی مهربونیت رو توی دلم بذاری. تو همون خدایی هستی که عشق شرطی نیست، معامله ای نیست، کم و زیاد نمیشه. پس بذار این عشق مثل یه نور ملایم بیاد توی قلبم و همه تاریکیاش رو روشن کنه. میخوام عشق تو باعث شه حتی وقتی بقیه مهربون نیستن من هنوز عشق داشته باشم، هنوز خوبی داشته باشم، چون فقط عشقی که از سمت تو بیاد موندگار و محکمه. خدایا خیلی چیزها دست من نیست، خیلی اتفاقها خارج از توانمه، ولی من آدمم و آدم دوست داره کنترل کنه.
مدیریت کنه، بچسبه به چیزهایی که شاید باید رهاشون کنه. گاهی اونقدر می جنگم که خودم رو فراموش می کنم. اونقدر اصرار می کنم که آرامشم رو از دست می دم. خدایا، این دنیا پر از شلوغیه، پر از اتفاقهای غیر منتظره، پر از حرفهایی که آدم رو خسته می کنن. ولی عجیب ترین چیز دنیا اینه که آدم میتونه وسط تمام این هیاهو آرامش تو رو تجربه کنه. آرامشی که از بیرون نمیاد، از درون میجوشه، از حضور تو میاد. پس همین حالا این آرامش رو برام بفرست، مثل یک نسیم لطیف که از سمت تو میاد. خدایا، با همه این سختی ها، با همه این روزهای عجیب، تنها چیزی که همیشه ثابت بوده حضور توه. گاهی فراموشت میکنم، گاهی ازت دور میشم، گاهی حتی حرف زدن باهات رو یادم میره. اما تو هیچ وقت منو رها نمیکنی، هیچ وقت قهر نمیکنی، هیچ وقت نمیگی دیر اومدی. میخوام همین الان از ته دل بگم شکرت که هنوز هستی، هنوز به هم گوش میدی و آغوشت بازه. شکرت برای روزهایی که نجاتم دادی، برای چیزهایی که از من دور کردی، برای آدمهایی که حذف کردی و فهمیدم حکمت داشته. پس خدایا شکرت بابت همه چیز، حتی همین لحظه‌ای که دارم با تو حرف میزنم. دوست خوبم، امیدوارم این گفتگوی عاشقانه با خدا مثل یک مرهم آروم روی دلت نشسته باشه. اگر حس میکنی دلت سبک شد، اگه احساس کردی خدا نزدیکتر شد، همینجا کمی مکث کن و یه خدایا شکرت آروم زیر لبت بگو. اگه دوست داشتی میتونی همین الان نیت کنی و از خدا چیزی بخوای، همون چیزی که سالهاست ته دلت نگه داشتی. اگه تجربه‌ای، حس خوبی یا نیایشی داری که دوست داری توی پادکست‌های بعدی گفته بشه، توی کامنت ها بهم بگو. مرسی که تا آخر کنار من بودی. تا پادکست بعدی، زیر سایه خدا.